خب این که در دوره ای که به ویژه در سال 56-57 یک نفر می نشست مثلا در نوفل شاتو و یک اعلامیه می داد، همه بازاری ها تعطیل می کردن، مدارس تعطیل می کردن، کارگرها اعتصاب می کردن، اون خب گذشت. البته اون یه ویژگی مثبت داشت و اونم این بود که برای ایجاد اتحاد و انسجام کار راحت شده بود. اما یک بدی و یک خطری داشت که در واقع عملاً معلوم شد، این بود که همون مردمی که تودوار دنبال یک نفر، دنبال یک اعلامی حرکت میکردن، تودوار هم اشتباه میرفتن و اشتباه رفتیم. حرکت های تودوار خوشبختانه به دلیل رشد آگاهی طی 40 سال گذشته و گسترش و توسعه رسانه های آزاد، این حرکت های تودوار معنای خودش رو از دست داد. الان در ایران طبقات گوناگون اجتماعی، جنبش های اجتماعی، صنوف بر پایه خواسته های خودشون حرکت میکنن. هیچ کدوم دستوری حرکت نمیکنن. معلم همینطوره، دانشجو همینطوره، زنان همینطورن، فرهنگیان همینطورن، بازاریان همینطورن، کامیونداران همینطورن. تمام طبقات اجتماعی روی خواسته های معینی که دارن حرکت میکنن. و این که گفته میشه که نمیدونم به دستور آمریکاست و نمیدونم تبلیغات عربستانه، یک تهمت و یک دروغ محض است که حاکمین از رأس بالا تا پایین به مردم میزنن. نه، اصلا اینجوری نیست. مردم بر اساس خواسته هاشون، بر اساس نیازهاشون و به دلیل آگاهی های اجتماعی، صنفی، طبقاتی که پیدا کردن و البته با نقش مهمی که رسانه های آزاد و شبکه های اجتماعی دارن حرکت میکنن. این نقطه مثبت این جمله.